سلام، من خاطرم و امروز قراره 2 کتاب حال خوب کن واسه مواقعی که خسته این و حوصله یه کتاب خیلی هیجانی ندارید رو بهتون معرفی کنم. خب کتاب اولی روزها در کتاب فروشی موریساکیه. احتمالاً اسمشو شنیدین. من خودم اولین بار این کتابو به پیشنهاد کریس خوندم، کریس لایبرری، یکی از بوکتیوبرهای مورد علاقه به اصطلاح. کتابش ادبیات ژاپنه و داره در مورد دختری صحبت میکنه توی یه شهر بزرگ زندگی میکرده و بعدن حالا اون پارتنرش میاد میگه که میخواد با یکی دیگه ازدواج کنه. این دخترم از شغلش استعفا میده و مجبور میشه بیاد با دایش زندگی کنه. شخصیت داستان اون اوایل افسردگی داره و حالش خوب نیست، ولی خب داستان اینجوری جلو میره که این دختره توی این کتاب فروشی اونجا زندگی میکنه، طبقه بالاش، پایینش هم باید کار بکنه و داستان اینو تو بخش اولش روایت میکنه که این چطوری عاشق کتاب خوندن میشه. میدونین چیزی که در مورد این کتاب دوست داشتم اون حس و حالی بود که داشت، اون توصیفاتی که در مورد کتابا میکردش، اون اوایل کتاب، اون بخش اولش، چون کتاب 2 بخشه. بخش اولش مخصوصا وقتی که میومد از حس و حال کتابا، این که همه جا پر از کتاب، بوی کتاب میاد، نمیدونم نمایشگاه کتاب، با شخصیت ها میشن در مورد کتاب صحبت میکنن، خلاصه که واسه بوکلاورا واقعا بهشتی بود. میدونید اون فضای ژاپنی کتاب هم چیزیه که واقعا بعد یه روز شلوغ بهش نیاز دارید. یه محله کوچیک نسبتاً، آدما با هم صمیمی تو اون فضای ژاپن و میدونید خیلی دوست داشتنی و آرامش بخش بود. محتوای کتاب طوری بود که دوست داشتی واقعا به قلبت تزریقش کنی. اصلا من به داستانش کار ندارم، به هیچ چیزی کار ندارم. چیزی که بر من واسه این کتاب مهم بود این بود که حالمو خوب میکرد. کتاب یه جلد دوم داره، More Days at Morisaki Bookshop، که خب نویسنده خیلی واسه گذاشتن اسمش تلاش کرده. روزهای بیشتر در کتاب فروشی موریساکی همچین چیزی میشه دیگه. و من خودم نمیدونم میرم کتاب دوم میخونم یا نه، ولی احتمالاً هر وقت که به یه آرامش و یه فضای آروم و یه کتاب سبک نیاز داشته باشم برم سراغش. کتاب دوم که احتمالاً خیلی شنیده باشینش، کتاب بادامه. یه رمان کره‌ایه و داستان پسری رو دنبال میکنه که مثل بقیه آدما نمیتونه احساسات اون جوری درک بکنه. انگار اون بخش آمیگدال مغزش که برای درک اون احساسات، ترس، استرس، اونجا مثل ماها کار نمیکنه. و حالا داستان زندگی این پسره رو از همون وقتی که بچه است انگار واسه ما روایت میکنه تا حالا یه کمی که به نوجوانیش و اینا میرسه. این چیزی که در مورد این کتاب واسه من جالب بود، چرا میگم حال خوب کن بود، از این بابت که اتفاقات تلخ تو داستان زیاده ها، ولی اینکه داری به تمام این وقایع از یه دید بی احساسی خاصی نگاه میکنی. کاملا هم بی احساس نیست ولی اونطوری هم نیست که ماها درکش میکنیم و این خیلی جالبه. فقط باید بخونیدش تا متوجه بشین. چیزی که واسه من تو خوندن کتاب خیلی جالب بود این بود که مثلا اون دورانی که خیلی مثلا واسه کنکور و نتایج و اینا استرس داشتم، یا بعدش اون ترم اول دانشگاه، همش اینطوری بودم که کاشکی مثلا این احساس نمی‌کردم اصلا هیچ چیزی رو، که انقدر مجبور نشم مثلا استرس بکشم، اذیت بشم. ولی وقتی که این کتابو خوندم اینطوری بودم که چقدر سخته بدون احساسات زندگی کردن و چقدر این احساسات مهمن واسه ما. به نظرم این کتاب جدای از حالا داستانش و وقایع تلخه که مثلا ممکنه داشته باشه، این که میون تمام این کتابایی که انقدر دارن احساسات شدیدی رو واسمون توصیف میکنن، این که ما داستانو از دید یه شخصیتی بخونیم که اون احساسات رو نداره به اون صورت، خیلی خاصه و من نظرم تجربه‌ایه که نمیدونم، من واقعا جای دیگه‌ای نتونستم با کتاب دیگه‌ای به دستش بیارم. اینم از ویدیو امروزمون. اگه این کتابا رو خوندین حتما نظرتون رو بهم بگید، یا اگه کتابایی مشابه همینا با همین وایب و حس و حال میشناسین حتما به معرفی کنین. دوست دارم که بیشتر این مدل کتابا رو بخونم. اگر هم که تا اینجای ویدیو اومدین چنل رو سابسکرایب کنید و تا ویدیو بعدی میبینمتون.